تصاویر از عروسی و شب خینه لطیفه عزیزی در امریکا. بخت لطیفه عزیزی بالاخره در امریکا باز شد. حقایق تازه و جدید درباره لطیفه عزیزی و شوهرش در امریکا. من در این ویدیو پیرامون حقایق همین ماجرا خواهم پرداخت. پس در ادامه با کانال دنیا اینفو باشید. سلام، شما را خوش آمدید میگم به یکی دیگر از ویدیوهای جذاب کانال من. برای دوست شدن با کانال دنیا اینفو علامت سابسکرایب را فشار دهید. لطیفه عزیزی جوان با استعداد، چهره شناخته شده رسانه‌ای در میان جوانان کشور و از جمله هنرمندان موفق و با استعداد کشور است. لطیفه عزیزی کارهای هنری خود را با اشتراک در برنامه رقابتی ستاره افغان تلویزیون طلوع آغاز کرد. وی در آن زمان با وجودی که سن کمی داشت ولی با حمایت مردمش توانست مقام سوم را در برنامه ستاره افغان از آن خود کند. لطیفه عزیزی کارهای بیشماری هنری برای دوستداران و علاقمندانش ثبت و نشر میکرد. وی در کنسرت‌های دوستدارانش در افغانستان اشتراک میکرد و همچنان در محفل خوشی هموطنان افغانش در کشور ترکیه و ازبکستان اشتراک میکرد. لطیفه عزیزی مانند هزاران افغان دیگر بعد از تحولات رژیمی در کشور مجبور به ترک کشورش و کشور امریکا شده است. لطیفه عزیزی بعد از رفتنش به کشور امریکا کاملا راه هنر موسیقی را ترک کرده است. وی در فیلم های امریکایی نقش بازی کرده است و برای چندین برند لباس امریکایی مدلینگ می کند. لطیفه عزیزی خوشبختانه بختش در امریکا باز شده است و با یک پسر ترکمن قرار است ازدواج کند. تصاویری از لطیفه عزیزی در صفحات مجازی نشر شده است که بازتاب گسترده ای داشته است. من آرزوی موفقیت، سلامتی و کامیابی برای لطیفه عزیزی از بارگاه عزت منان تمنا دارم. دوستان نهایت عزیز، شما هم نظریاتتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. این ویدیو را با دوستداران و علاقمندان لطیفه عزیزی به اشتراک بگذارید. اگر تا هنوز عضو کانال من نشدید پس برای دوست شدن با کانال دنیا اینفو علامت سابسکرایب را فشار دهید. ویدیوهای من را لایک نموده و با دوستانتان به اشتراک بگذارید. سلامتی شما نازنینان آرزوی من است. تا درود دیگر، بدرود.